بیانیه شماره یک یگان 200 ایران زمین، ارتش پر اراده آزادی بخش ایران زمین آماده جانفشانی در راه خلق مظلوم و ستم دیده ایران، لحظه لحظه دقایق خود را در آماده باش برای سرنگونی رژیم آخوندی پی می کند. برادر مسعود، فرمانده عزیز ارتش آزادی بخش ایران، ای وارث خون شهیدان جنبش، ما این جوانان وطن امروز حافظان قطر قطر خون سرخ سینا قنبری، محسن عادلی، وحید حیدری، سارو قهرمانی و کیانوش زندی، شهدای همیشه جاوید قیام 96، مایکانهای تحت سرپرستی یگان 200 ایران زمین، همچون دیگر ملت غیور ایران پیام ها را شنیدیم. در برابر مقام قدسی خون شهیدان قسم یاد می کنیم با نثار خون خود حمایت کنیم و قدمی به عقب باز نگردیم. من یه براندازم که تمام تلاشم برای این نابودی رژیم آخوندیه. اصفهان. من براندازم. ما با زبان سرخ و سر سبز آمدیم. این تخت پاره ها که به آن چنگ میزنی تعمانده های زورق برخون شناور است. مرگ بر خامنه ای و روحانی. یگان شورشی 498 از یاسود کورش. برادر شیر همیشه بیدار سلام، به خدا قسم که این رژیم با غارتگری ها و فسادش کاد رو به استخونمون و مردممون رسونده. ما کانون های شورشی با تمام توان و با صدای بلند فریاد میزنیم که هیهات هیهات. تعهد میدیم و سوگند میخوریم که با تمام توش و توان، به خصوص در بهمن ماه، از هیچ چیزی در مسیر آزادی یه مردم و هر گونه فعالیت های کانون شورشی فروگذار نکنیم. ما اشرف نشان ها در داخل ایران با صدای بلندتر فریاد میزنیم که حاضر حاضر حاضر. اشرف 850. با هشتگ براندازم روح امید و تداوم قیام را تا سرنگونی تمامیت رژیم ولایت فقیه به همه جا برسانیم. بهمن 96. کارگران شرکت تراورس راه آهن زنجان روز دوشنبه در اعتراض به پرداخت نشدن دو ماه حقوق و عدم واریزی حق بیمه با تجمع در مقابل ساختمان تازه تأسیس راه آهن زنجان اعتصاب خود را آغاز کردند. دانشجویان حقوق در استان فارس روز دوشنبه در اعتراض به تبعیض موجود و عدم استخدام دانشجویان وکالت دست به تجمع اعتراضی زدند. کارکنان قطع آب نیل ناحیه اصفهان روز دوشنبه سومین روز تجمع اعتراضی خود را برگزار کردند. کارگران شهرداری بروژر در محل شورای شهر رژیم تجمع کرده و نسبت به عدم پرداخت ماها مطالبات خود اعتراض کردند. کشاورزان و زورتکاران و چغندرکاران چهار محال و بختیاری روز دوشنبه در اعتراض به تأخیر در پرداخت مطالباتشان در مقابل کارخانه قند هفشجان تجمع اعتراضی برگزار کردند. جمعی از مردم منطقه کند در تهران روز یک شنبه در زیر بارش شدید برف در اعتراض به وضعیت خدماتی رقتبار این منطقه دست به راهپیمایی زدند. کارگران سپیدار 2 و 3 تعاونی مسکن شرکت اتوبوسرانی تهران روز یک شنبه در اعتراض به عدم تحویل خانه به آنها، در حالی که 5 سال از موعد واگذاری این خانه ها گذشته است، مقابل شهرداری رژیم در تهران دست به تجمع زدند. کارگران اعتصابی راه آهن شمال شرق شرکت تراورس در اعتراض به پرداخت نشدن 4 ماه حقوق و حق بیمه دست از کار کشیدند و در راه آهن شاهرود تجمع کرده
و از تردد قطارهای تهران مشهد جلوگیری کردند. مشمولین و متقاضیان بازنشستگی شرکت فولاد آلیاژی در یزد روز یکشنبه در اعتراض به وضعیت معیشتی خود و عدم پاسخگویی کارگزاران رژیم به مشکلات کارگری در مقابل استانداری رژیم در این شهر دست به تجمع زدند. جمعی از کارگران قراردادی اداره کل راهداری و حمل و نقل استان کوهکیلویه و بوی رحمت روز یکشنبه در اعتراض به نداشتن امنیت شغلی و شرایط کاری مقابل استانداری اجتماع کردند. 200 نفر از کارگران ذوب‌آهن اصفهان روز یکشنبه در مقابل استانداری اصفهان تجمع اعتراضی برگزار کردند و خواستار حقوق معوقه خود شدند. جمعی از کارگران شرکت خرس سفید شمال روز یکشنبه در اعتراض به عدم دریافت حقوق از اول سال 96 مقابل ورودی شرکت در تسوج در آذربایجان شرقی تجمع کرده و خواستار حقوق معوقه خود شدند. کارگران کارخانه ممسنی روز یکشنبه در اعتراض به عدم پرداخت حقوق عقب افتاده خود دست به یک تجمع اعتراضی زدند. برادر مشکلتون چی برادر؟ شما یا حقوق نگیرید. از سال 92 تا الان کارخونه فلان تصویر صاحبی از سایبان مکارم شیرازی معلوم نیکی ها. در اعتراض به عدم دریافت مزایای مربوط به بدی آب و هوا، سختی کار و بعد مسافت، شماری از کارگران پتروشیمی فجر در منطقه ویژه اقتصادی بندر ماهشهر دست به اعتصاب زدند و از حضور در سالن غذاخوری خودداری کردند. کارگران شرکت کاشی نیلو در اصفهان روز یکشنبه در اعتراض به پرداخت نشدن 28 ماه حقوق خود مقابل این کارخانه دست به تجمع زدند. آنها روی بنری که به همین خاطر به همراه خود داشتند نوشته بودند کارگران کاشی نیلو 28 ماه حقوق نگرفتند. خصوصی سازی به چه قیمت؟ آیا فریادرسی هست؟ زندانی سیاسی سهیل عربی در زندان اوین از روز 4 بهمن و زندانی سیاسی آرش صادقی در زندان گوهردشت کرج از روز 5 بهمن در اعتراض به انتقال زندانیان سیاسی آتنا دائمی و گلرخ ایرایی که با ضرب و شتم به زندان قرچک ورامین تبعید شدند دست به اعتصاب قضا زدند. این دو زندانی سیاسی اعلام کردند اعتصاب قضای خود را تا برگرداندن آتنا دائمی و گلرخ ایرایی به اوین ادامه خواهند داد. گفته می شود زندانی سیاسی سهیل عربی در 4 روز اعتصاب قضا 7 کیلو وزن کم کرده است. زندانیان سیاسی آتنا دائمی و گلرخ ابراهیمی ایرایی که به زندان قرچک ورامین تبعید شدند اعلام کردند در صورت ادامه شرایط موجود و بازنگرداندن آنان به زندان اوین دست به اعتصاب قضا خواهند زد. روز چهارشنبه 4 بهمن ماه این دو زندانی سیاسی پس از ضرب و شتم شدید توسط دشقیمان خامنه‌ای به زندان قرچک ورامین منتقل شدند. این انتقال به دستور حاجی مرادی نماینده دشقیم دادستانی رژیم در اوین و پس از یک پرونده سازی انجام شده است.